شعر از ایجادیات ابراهیم نقاش در جنازه پدر جان از غمت با دیده خونبار میگریم، به قلبی پرغم و با سینه افگار میگریم. تو شمعی انجمن با حسرتی بسیار میگریم، مثالی بلبلی آزرده در گلزار میگریم. پدر جانا به روزی معتمد من زار میگریم، دریغا از برای ما همیشه مهربان بودی، خردمند و لطیف و خوشدل و شیرین زبان بودی، برای خاطر ما جمله در سود و زیان بودی. چو شمعی انجمن اندر بر ما نور فشان بودی. پدر جانا به روز ماتمت من زار میگریم، کجا شد آن نزاکت ها و رفتار نکوی تو، کجا شد زیب بخشی مجلس ما لاله روی تو، کجا شد قامتی چون کافور موی تو، کجا شد از برام راحتی ما گفتگوی تو. پدر جانا به روزی ماتمت من زار میگریم، دریغا از میان ما تو با چندین هنر رفتی، دریغا چون کواکب از نظرها در سحر رفتی، دریغا بی وصیت ناگه از پیش نظر رفتی، دریغا ای پدر تنها به راه پرخطر رفتی. پدر جانا به روزی ماتمت من زار میگریم، نمازت را بخواندند جملگی با رسم و با آیین، تو را بردند از پیش نظر با مرکبی چوبین، به سوی خانه قبرت بسی از مردمی با دین. نهالم آن تنی نازک میان خاک با تمکین. پدر جانا به روزی ماتمت من زار میگریم، دریغا ای پدر بردی تو با خود حسن دنیا را، تراودهای روزافزون صدری مجلس ما را، مگر از خانه خود بهتر دیدی تو عقبا را، که بنمودی تهی از پرتو دیدار خود جا را. پدر جانا به روز ماتمت من زار میگریم، به یادم میرسد هر دم تلاوت های آیادت، دعایی بعد فرض و ناله های در مناجاتت، برای ناتوانان دائما غم خوردن و ذاتت، هم از اخلاص و قلبی پاک بودی هر عباداتت. پدر جانا به روزی ماتمت من زار میگریم، خداوند از کرم
سازد بهشتی اند جای تو. همه ناز و نعیم خود ببخشد از برای تو. ز آب سلسبیل و کوثرش سازد عطای تو. مشرف از جمال بی مثالش هم سزای تو. پدر جانا به روز ماتمت من زار می گریم. برایت مرثیه نقاش با خون جگر گفته. به سوز سینه و با آه و اشکی چشم تر گفته. به الفاظ ملیح و خوب و با چندین هنر گفته. هم از بهر تسلای دل خود اینقدر گفته. پدر جانا به روز ماتمت من زار می گریم.